ژنتیک هست ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. خدمت شما هست که این برنامه بر اساس اخبار میچرخه و ما هم مجبوریم که اخبار رو بهش بپردازیم و باید عرض کنم که اگر نمیدانستید بدانید که متاسفانه یک اتفاق کاملا معمولی روزمره عادی که خب حالا مگه چیه واسه همه پیش میاد. آیت الله خامنه ای برای یک عمل جراحی خیلی کوچیک عادی و معمولی رفتن بیمارستان و پروستاتشون رو عمل کردن. در مورد پروستات من باید خدمت شما عرض کنم که 3 گونه بیماری غده پروستات را مبتلا می کند. 2 نوع آنها خوشخیم است و غالبا زندگی فرد را به مخاطره نمی اندازد و 1 نوع آن بدخیم است. این 3 بیماری عبارتند از پروستاتیت، التهاب پروستات که عفونت میکروبی است، هایپرپلازی خوشخیم پروستات BPH که یکی از شایع‌ترین اشکال بیماری پروستات است که تقریبا در نیمی از مردان بالای 50 سال دیده می شود و سرطان پروستات که خدا اون روز را نیاورد. نشانه‌های انسدادی معمولاً زودتر خودشان را نشان می‌دهند و عبارتند از تکرر ادرار، احتباس ادرار، کاهش قطر و فشار جریان ادرار و قطره قطره شدن انتهای ادرار که مورد بحث ما الان نیست. عمل پروستات یک عمل جراحی خیلی عادی و معمولی است. تأکید من روی عادی و معمولی است و البته غیر از ما تأکید خود ایشان هم تأکید کردند که این عمل جراحی معمولی. رهبر انقلاب اسلامی پیش از عمل جراحی در مصاحبه با واحد مرکزی خبر تأکید کردند که این عمل جراحی عملی معمولی و عادی است. خیلی معمولی و عادی است. خیلی معمولی و البته جای نگرانی هست انشاءالله یا نیست؟ بله، یک عمل جراحی من دارم و الان عازم بیمارستان هستم. البته جای نگرانی نیست. خدا رو شکر. خدا رو شکر ما داشتیم از نگرانی میمردیم، اینجا نگرانی. حالا ما براتون دعا هم بکنیم یا نه؟ این به معنای این نیست که دعا نکنن. آخه گرفتاری این است که ما 35 ساله تا به ملت میگیم دعا کنند، همه اینجوری امن یلجیبو دست به آسمان میبرند بالا، بعد چون دعا کردن هنوز فیلتر نیست یک دفعه یارو میفته میمیره. اینه که به دعای ملت زیاد اعتباری چی نیست. لکن انشالله جای نگرانی نیست و عمل معمولی عادی است. خیلی معمولی عادی است. فقط من نمیفهمم که از که تا حالا نظام امور خیلی معمولی عادی است خودش رو هم میکنه تو چشم ملت. یه هفته تمام ما پیش هر رادیو تلویزیونی رو چرخوندیم گفتن مقام معظم رهبری خیلی همچین معمولی عادی است. از بس گفتن معمولی عادی است ما داریم نگران میشیم نکنه ایشون خدای نکرده چیزی شده باشه. اصلا مگه کسی حال ایشونو پرسید که شما هی میگید معمولی عادی است؟ در پی این عمل جراحی آقای دکتر مرندی رئیس تیم پزشکی مقام معظم رهبری ضمن ابراز رضایت کامل از وضعیت عمومی ایشان گفت عمل کوچک پروستات داشتن که به حمدالله با خوبی و با لطف الهی به انجام رسید. بنده خودم به صورت علمی در همین ابتدای همین برنامه من نشان دادم که این خیلی معمولی و عادی است، خیلی راحت، بی‌حسی موضعی، اصلا نیاز به بیهوشی نبوده. اصلا تمام صحبت فلان برو. بی‌حسی موضعی بود، اصلا نیاز به بیهوشی نبود. تا مدت صحبت می‌کردن ضمن عمل. صحبت می‌کردن ضمن عمل. بعد ایشون چی میگفتن زیر عمل؟ این فتنه‌ای که دشمن طراحی کرده بود. اوکی. دشمن اینها رو هل داد وسط صحنه. منو میگه؟ بازیچه دشمن. دشمن ما دشمن نیستیم. مرسی خشم. دشمن اینها رو هل داد. دشمن طراحی کرده بود. دشمن نمیگذاره دلها به هم نزدیک. دشمن. من میخوام از اینجای برنامه دیگه صادقانه با ملت صحبت بکنم. الان یه عده‌ای ته دلشون خوشحالن ملت برای مقام معظم رهبری اتفاق معمولی و عادی است افتاده باشه که ایشون داره دشمن هزیون میکنه. الان شما خیال میکنین همین مثلا بگو کی؟ احمدی نژاد، آقای محمود امیرقی 1000 سال
این تن بمیره من برم زیر تریلی حاضره که بره عیادت رهبری عمرن. رفته. خب این مگه خود آقا نگفت جریانش انحراف داره و اینا؟ خب حالا این رفته، شما حالا دیگه از دستشون در رفته، شما خیال میکنین روحانی، حسن روحانی عمرن حاضر پاشو بذاره تو بیمارستان واسه دل عمرن. چیز بوده چی شده؟ فاتحه شریف از آن زحمت شما این بسیار از مشهد شما نگیرید حال شریف چند جاشم ماش. خب آقای روحانی هم رفته، بالاخره رئیس جمهور دیگه مجبوره اونم مثل ما مجبوره، میدونی. ولی مثلا آقای جنتی که از خداش زودتر یکی دیگه از کشتی نوش پیاده شه بارش سبک‌تر شه عمرن بره عیادت آقا. من شرط میبندم من آقا این تن بمیره اگه من برم زیر تریلی. اصلا من اگر جنتی رفته باشه عیادت آقای خامنه‌ای دیگه این برنامه رو اجرا نمی‌کنم، تعطیل. جنتی هم مثل که چی بوده؟ جنتی هم مثل که خیر انشاءالله. الحمدلله. جنتی هم رفته بعد میگه چی انشالله؟ خیر انشاءالله. الحمدلله. خیر انشالله. الان مرد صاحب پروستات مقام معظم رهبری اوت کرده اونجا افتاده توی فلان داستان خیر میبینی تو توش. خب حالا آقای جنتی هم رفته ولی روم سیاه هاشمی رفسنجانی رو چی میگین؟ هاشمی اصلا حرفش نزن، تاجر ورشکسته برگرد به باغ پسته. هاشمی برو بینیم بابا این امکان نداره. شما خوب باشید ما خوبیم. شما خوب باشید ما هم خوبیم. چیزی نبودم من بزنم سیتار راضی نبود نبودم واقعا آخه این چیزی نیست ما عشقمون رو بیار بکنم. کی اومده ببینی؟ ما عشقمون رو بیار بکنم. عشق تو اومده ببینی؟ عشق؟ عشق تو اومده ببینی؟ جا داره بینندگان عزیز که همینجا عرض کنم که این دوست داشتن تو، این شب نخفتن تو، از عشق گفتن تو والا همه حرفه. این دوست داشتن تو، شب نخفتن تو، از عشق گفتن تو والا همه حرفه. بس چی شد اینا همه رفتن که عیادت آقا که ماشاءالله علیرغم تبلیغات منفی دشمن چه شروع اشتیاقی توی نظام موج میزنه. البته یه سری از عزیزان هم دلشون میخواست برن عیادت رهبری، منتها خب بعضیا یا تحت تعقیبند یا زیر حکمند یا با وثیقه بیرونن. خلاصه اگه میرفتن عیادت رهبری ممکن بود دستگیر بشن. نه نگاه یک سری چیزایی هم بوده که مثلا یک سری افرادی بودن که مثلا اونجا چی بوده؟ یک سری افرادی مثلا عیادت و اینا مثلا چی شده؟ بینندگان عزیز میگن یکی از فرصت سوء استفاده کرده، لب گرفته. سلام علیکم. یه بار دیگه بزن، یه بار دیگه. حرکت آهسته میشه، حرکت آهسته. وای من بینندگان عزیز صحنه را دیدم. این صحنه اصلا این خودش صحنه داشت و این از تلویزیون ایران پخش شده. حالا دیگه بالاخره خدمت شما عرض شد که برای من خیلی جالبه آیا خارجی ها علاقه‌مندی نشون ندادن؟ اینا همه منظور از خارجی ها حزب الله لبنان و اونایی که خرج توپ و تفنگشون رو داریم میدیم. عجب آدمای نامردی آمدن یک سری گویا مثلا آمدن یک سریایی بودن آمدن. بینندگان عزیز میگن بیمارستان دولتی که آقا توش معمولی همینجوری بوده شده اجلاس سران اعراب از جمهوری اسلامی پول بگیر. کی اومده حالا؟ شیخ نعیم قاسم معاون دبیرکل حزب الله لبنان به نمایندگی از دبیرکل حزب الله لبنان. دیگه کی؟ علامه سید ساجد نقوی از علمای پاکستان. کی؟ صدرالدین قپانچی امام جمعه نجف اشرف. قپانچی؟ سید علی فضل الله از علمای لبنان که باید میومد. احمد سامبی رئیس جمهور سابق جزایر کمر. جزایر کجا؟ جزایر کمر. چی اونم حرف منو گوش میده. شیخ احمد از زین
رئیس هیئت امنای تجمع علمای مسلمین لبنان، اینا که همه لبنانی هنگه، شیخ عبدالناصر جبری رئیس دانشکده الدعوه و از علمای لبنان. خب ایشون می‌باید لبنان عمل کنن، به جای اینکه اون همه اونا بیان این میرفت اونجا. شیخ عبدالغنی شمس الدین دبیرکل اتحادیه علمای جنوب شرق آسیا. چقدر شیخ؟ شیخ علاءالدین زعتری معاون مفتی اعظم سوریه. دیگه کی؟ این پرستارا عربی بلدن این همه آدم اومدن اونجا؟ لو سألوكي عني مين قولي شي عنواني على المصحف حالف يمين در حيدر مبوالي. اینا بدو اومدن ایران نکنه بلای سر خزانه ملیشون اومده باشه. و اینکه اینا آیا میدونن که آقا مثلا فردا پس فردا خدا نکرده زبونم لال این تن بره زیر تریلی، اصلا اگه بلای سر آقا بیاد ما اصلا گزینه داریم برای جانشینی داستان؟ مشکلی که هست اینه که الان تمام گزینه‌های موجود برای رهبری از خودشون پرونده تخلف و فتنه و انحراف و بگیره بند دارن. آدم وجود نمیکنه دربارشون فکر کنه، مگه مثلا بیهویی بردارن یه موجود جدیدی علم کنن، مثلا بگن این آقای صفدر چنباتمه صادر از بخش 2 توابع جمهوری اسلامی، اینم مثلا دیوان شعرش پتتاخ، اینم رساله که خب حالا یکم چاله چوله داره ولی در دست تکمیله، از فردا ایشون مقام معظم رهبریه که البته خب بعید هم نیست. حالا البته خوشبختانه هنوز که اتفاقی نیفتاده، نظام فقط یک کم از برهه حساس و گردنه حساس و پیچ حساس رسیده به جاهای حساس که اونم ایشالله رهبر نظام یه چند روزی استراحت میکنن، عادی و معمولی حل میشه میره. راستی چند روز باید استراحت کنه؟ این عمل معمولا یک مراقبت بعد از عمل یه 3-4-5 روزی داره به طور معمول برای همه بیماران. تو این 3-4-5 روزی که ایشون اونجاست مملکت رو کی رهبری میکنه؟ مملکت قانون داره، اصل 111 رو بده بیاد بالا. هرگاه رهبر بر اثر بیماری یا حادثه دیگری موقتاً از انجام وظایف رهبری ناتوان شود، شورایی مرکب از رئیس جمهور، رئیس قوه قضاییه و یکی از فقهای شورای نگهبان به انتخاب مجمع تشخیص مصلحت نظام همه وظایف رهبری را به طور موقت به عهده میگیرد. بدین ترتیب اگر نمیدونستید بدونید که الان در حال حاضر که من دارم با شما صحبت میکنم حسن روحانی، صادق لاریجانی و احمد جنتی طبق اصل 111 قانون اساسی رهبر مملکتن. تکبیر! رهبر جدید داریم. هم جنتی به آرزوش رسید ولایت فقیه شد، هم روحانی مزه مطلقه رو داره میچشه، شاید خوشش اومد. لاریجانی هم خودش این کاری بود. ملت هم که منتظر بودن ارتحالی دی برن شمال، همچین هفته خیلی عادی و معمولی رو در تهران گذروندن. کلام آخرین که ما خودمون اصلا دلمون نمیخواد جای اون آدمی باشیم که وقتی مریض میشه یا میره تو کما یا یه پروستاتی چیزی یا فلان یا مثلا به طور کلی ارتحال میکنه، ملت از خوشحالی 2 تا دبه عرق بگیرن دستشون برن شمال. من شخصا ترجیح میدم باور کن همه ایران همیشه شمال باشه. آی جان زمان، جان زمان، بله. کون دلم بار، بله. مشکفت انبار، بله. می عروس مار، بله. آخ جان زمان، بله. آخ جان زمان، بله. کون دلم بار. آقای پور محمدی وزیر دادگستری اهن و طلب و بزن و بکوب و پرونده گفته که 14 میلیون نه 14,000 14 میلیون طلاق در قوه قضاییه وجود داره که زیبنده نظام نیست. یعنی همینجوری سرانگشتی اگر 21 میلیون خانوار در کشور وجود داشته باشه 14 میلیون پرونده طلاق در کشور وجود داره. حالا این زیبنده نظام هست یا نه مسئله دیگری است، اما اینکه این تعداد پرونده وجود داره این دیگه مشکل آقای پور محمدی. البته قاعدتاً چون این آماری مورد تردیده، اینکه 21 میلیون خانوار داریم این درسته، ولی اینکه پرونده 14 میلیون طلاق در قوه قضاییه است این یعنی از هر 3 خانوار 2 تاش در حال طلاق هستند. احتمالاً اگر هر کسی این حرف رو گفته بود به یه دلیل سیاه‌نمایی و یا مثلا تبلیغ علیه نظام به 7 بار حبس ابد با اعمال شاقه
محکوم میشد. آقای پور محمدی گفته این میزان طلاق زیبنده نظام نیست. بنده مخالفم ملت، من مخالفم. اتفاقا همین آمار زیبنده نظام جمهوری اسلامی هست. نمیشه که در کشور نزدیک 4 میلیون معتاد داشته باشیم ولی آمار طلاق زیاد نباشه. نمیشه که هزاران نفر هر سال از طرف پلیس تذکر بگیرند و این همه طلاق نداشته باشیم. نمیشه که نصف کشور بشن شاکی، نصف دیگرش بشن متهم، بعد بگیم قانون خانواده باید گرم باشه. شده داستان فیلم‌های سینمایی ایران، زن توی خونه با مانتو روسری نشسته، دست مرد به دست زن نمیخوره، بعد 7 تا بچه تو خونه نشستن، طلب میدن سر کله هم دیگه. حالا هی باید فکر بکنی که آقا این زن و مردی که هیچ وقت به هم دست نمیزنن این بچه‌ها رو از کجا آورد؟ در همین 1-2 سال اخیر 5-6 دلیل برای تشویق ازدواج کردن جوانان از طرف آقایون مطرح شده که همونها دقیقاً علت طلاق زوجهای کشوره. میگن در جوانی ازدواج کنید که منحرف نشید. نتیجه همین میشه که زوجهایی که در سن پایین ازدواج میکنند هنوز 6 ماه نشده از هم جدا میشن. میگن آقا برای اینکه دوستی دختر و پسر باعث انحراف نشه جوونا بعد ازدواج کنن، بعد با هم آشنا بشن. نتیجه همین میشه که یکی از دلایل اصلی جدایی میان زن و شوهرها همینه که همدیگر نمیشناسن، تازه بعد از شناختن همدیگه به این نتیجه میرسن که باید از هم جدا بشن. علت طلاق چیه؟ همین که زن و مرد امنیت اقتصادی ندارند. ناامنی اقتصادی رو کی به وجود آورده؟ حکومت. علت بعدی طلاق چیه؟ اعتیاد به مواد مخدر. برای چی حدود 4 میلیون معتاد در کشور وجود داره؟ به خاطر اینکه قوه قضاییه و پلیس با این همه اعدام و اقدامات بگیره من نمیتونن جلوی مواد مخدر رو بگیرن. دلیل بعدی طلاق چیه؟ اعمال خشونت در خانواده، یعنی همون کاری که از صبح تا شب پلیس و صدا و سیما دارن انجام میدن. دلیل بعدی طلاق چیه؟ همین که زن و شوهر مهارت‌های لازم رو برای رابطه جنسی کسب نکردند. البته اینجا خانواده نشسته، اگر نمیگفتیم که علت نداشتن آشنایی همسران با روابط جنسی نداشتن رابطه دختر و پسره. یعنی مقصرش همین گشت ارشاد و 1000 تا گشت بزن بغلیس بازرسی در کشور. علت بعدی طلاق چیه؟ امکان ازدواج دوم و سوم و چهارم و پنجم همینجور برو تا 40 برای مرد. مقصر کیه؟ اوکی. خانم و آقای نماینده مجلس که مثل شیر قانون ازدواج مجدد رو تصویب کردند. حالا هی بگو ازدواج کنید، ملت هم هی طلاق میگیرن. در هیچ جای دنیا هیچ حکومتی سابقه نداره که این همه برای تشکیل خانواده تلاش کنه و درست در همون زمان که دولت از مردم میخوان همه با هم ازدواج کنن همشون از هم جدا بشن. دولت داره زور میزنه که مجردها به هر فلاکتی هست با هم ازدواج کنن. بعد در همون زمان اونهایی که سالهاست با هم زندگی کردن دارن از هم جدا میشن. ولی مگه از رو میرن؟ هر هفته هر کدوم از رئیس رؤسای کشور که معلوم نیست خودشون هم در حال جدا شدن نباشن 5 تا دلیل جدید به عنوان علت طلاق کشف میکنن. یه بار میگن آقا دلیل جدایی زوجها فیسبوکه. آقا فیسبوک برای چی؟ چون حکومت از فیسبوک بدش میاد. هفته بعد میگن دلیل طلاق برنامه‌های تلویزیونی ماهواره است، چون حکومت از ماهواره چی بدش میاد. هفته بعدش میگن آقا دلیل افزایش طلاق بالا رفتن سرعت اینترنت و استفاده از موبایل تصویریه، چون حکومت با افزایش سرعت اینترنت مخالفه. هفته بعد میگن آقا علوم انسانی دلیل طلاقه. تمام دولت دارن هشدار میدن و آژیر میکشند که جلوی ازدواج‌های سفید، یعنی زندگی مشترک زن و مردی که دوست ندارن با هم ازدواج رسمی بکنن، بگیرن. چی کارشون دارین شما؟ وقتی ازدواج‌های پایدار بعد از 1 سال منجر به طلاق میشه، آقا بذارین مردم ازدواج سفید بکنن، ازدواج خاکستری بکنن، هر چی دوست، شاید پایدارتر بود. اصلا نمیخوام بگم که هر زندگی مشترک مزخرفی رو باید حفظ کرد. طلاق هم مثل ازدواج میتونه خوب یا بد باشه. خیلی اوقات یک طلاق درست از ادامه یک زندگی احمقانه خیلی بهتره. ولی وقتی بخش اعظم طلاق‌های کشور حاصل سیاست‌های غلط حکومته، اون وقت باید به این آقایون بگیم آقا لطفاً بیخیال ازدواج کردن مردم بشین. 1 سال دیگه اگه با همین شکل اصرار کنید که جوان‌ها تند و تند با هم ازدواج کنند، همین خانواده‌های موجود هم متلاشی میشن. البته یک راه جدی برای کاهش طلاق وجود داره. من اعلام میکنم در این برنامه الان، همین که رهبری حالش که خوب شد، جناب آقای رهبری برگشت خونه اعلام کنه آقا ازدواج در ایران ممنوعه. من قول میدم همین که ایشون اعلام کنن که ممنوعه، قانون خانواده ها چنان گرم میشه که اون وقت باید بگیم آقا داداش بپا نسوزی. حالا خوبه اینجا خانواده نشسته، البته نشسته بود
کجا رفت اون آقای؟ نه جدا شدن اصلا رفت. بعد از چند سال زندگی با هم خانوم فریاد میزنه طلاق طلاق میخواد مرش حلال جون آزاد طلاق طلاق میخواد مرش حلال جون آزاد. مهمان این هفته شما مهناز افخمی است. خانم افخمی وزیر مشاور در امور زنان در زمان پهلوی و بنیانگذار سازمان بین‌المللی آموزش و همکاری زنان است. شما از سال 55 تا 1357 وزیر مشاور در امور زنان بودید در ایران. چه نیازی اون موقع احساس میشد که همچین پستی ایجاد بشه؟ میدونین زمانی که من به این سمت رسیدم روز اول سال بعد از سال جهانی زن بود، یعنی یک سال سازمان ملل سال جهانی زن اعلام کرده بود. سال 1354. بله، و در تمام طول اون سال فعالیت‌های خیلی مفصل و زیادی در سراسر ایران شده بود. سمینارهای منطقه‌ای در هر استان راجع به مسائل مختلف مربوط به زنان. مراکز سازمان همه برنامه داشتن. برای اولین بار فستیوال فیلم زنان در ایران گذاشتیم. خیلی سر و صدا زیاد بود راجع بهش و البته حاضر می شدیم برای کنفرانس جهانی سازمان ملل در مکزیک. و خب اون زمان تازه فکر این بود که باید یه مکانیزمی در داخل دولت‌ها برای مسائل زنان باشه. دو نمونه فقط بود. یکی خانم الیزابت رید بود که در استرالیا شده بود معاون رئیس جمهور در مسائل زنان و وزیر فقط یه نفر بود، فرانسوا ژیرو از فرانسه. بعد شما دومین وزیر زن در تاریخ ایران هستید بعد از خانم بله، خانم پارسا که وزیر آموزش بودن. بله. و ولی وزیر زن اون موقع گفتید در دنیا هم نبوده حتی. فقط خانم فرانسوا ژیرو بود در واقع. برخورد شاه با شما چطور بود اولین بار که شما رو دیدید؟ یا چند بار باش برخورد کردید؟ زیاد نه، میدونین توی سلام ها که خب خیلی رسمی بود و اون روز که ایشون خیلی جالب بود که صحبت بود که دفترش کجا خواهد بود از آقای هویدا پرسیدن. آقای هویدا گفت که خب میشه در همون سازمان زنان ادامه بده و شاه گفت که اون وزیر فقط زنان نیست، در دولت ایران وزیر و وزرا مسئولیت مشترک دارن. در نتیجه یعنی اون مثل این که بیشتر دلش می‌خواست که من توی نخست وزیری هم دفتر داشته باشم به خاطر تاکید روی به جهت اهمیت سمت. هویدا دلش می‌خواست یه زین آرومتر نگه داره، سر صدا زیاد نکنه، شلوغ نکنه، می‌دونی. و اصولاً دولت و به خصوص گروه‌های امنیتی خیلی با ما مسئله داشتن. آیا مثلا یک کسی مثل آقای هویدا یا مسئولین دیگر چیز خاصی از شما می‌خواستن اون موقع که مثلا بگن زنها دارن یه همچین درخواستایی دارن ما می‌خوایم که نداشته باشن یا داشته باشن؟ آیا توصیه‌هایی میشد به شما که چه بکنید، چه جوری برخورد بکنید یا نه؟ ابداً. ما سازمان کاملا خودکفا بودیم. شورای مرکزی خودمون رو داشتیم. میدونین من واقعا اگه یه چیزی تو زندگیم به این مرحله رسیدم دلم میسوزه، این از دست رفتن تاریخ زنان در ایرانه. برای اینکه همزمان با انقلاب، با این اشکالاتی که وجود داشت، با این چندگانگی که در جامعه وجود داشت، با این حرص و خشونت و عصبانیت مردم نسبت به گروه‌های دیگه و غیره، این زنا بودن که خیلی چیز از دست دادن. یعنی محو شد تاریخ خیلی جالبی که داشتن. شما یک دوره خیلی بحرانی مسئول امور زنان در مملکت بودید بین سالهای 55 تا 57 که منجر به انقلاب شد، در جامعه بحران بود. چیکار می‌کردید اون موقع؟ ما کار خودمون رو می‌کردیم. ببینین کارهای ما در واقع بر اساس اون چی که در
از مردم شنیده بودیم، چون اولی که من رفتم سر کار ما 40 جای ایران، ده و شهر و همه جا رفتیم صحبت کردیم، تو کارخونه ها، توی مزارع، با زنها ببینیم چی میخوان. مشکل اصلی زنان موقع چی بود؟ یعنی اولین چیزی که ما خودمون که کسانی که به هر حال توی سازمان زنان نقش مدیریت داشتیم و یا افراد دیگه که سابقه داشتن، همه فکر میکردیم که اصل مسئله قوانینه. یعنی باید فشار بیاریم روی تغییر قوانین، چند زنی، نمیدونم حضانت بچه‌ها، اجازه کار، غیره. ولی هر جا که میشستیم زن کارگر مثلا برمیگشت میگفت که حالا فرض کنیم که نه که بگیم اون بده، ولی فرض کنیم من حق طلاقم داشته باشم، فرض کنیم شوهرم هم نتونه سر من زن بگیره، فرض کنیم شوهر همینطوری داره من کتک میزنه، من طلاق بگیرم کجا برم؟ طلاق بگیرم از خونه شوهرم برگردم خونه پدرم؟ اون چی که ما میخوایم قدرت کافی اقتصادی و آزادی اقتصادی، خودکفایی، که بتونیم از خودمون و بچه‌هامون نگهداری کنیم. اون اولویت داره که بعد بتونیم قانون رو استفاده کنیم. این در سال 55 56 درسته. الان مسئله اصلی زنان رو در چی می‌بینید؟ اگر الان فکر می‌کنید با توجه به اینکه شما یک سازمان معتبر زنان تشکیل دادید و میتونید دارید فعالیت میکنید و اطلاع دارید که در ایران چه اتفاقی داره میفته، الان اگر که در همون شرایط فکر میکنید برید دوباره تو هم روستاها و تو همون شهرستان‌ها، اولین چیزی که زنها به شما خواهند گفت چیست؟ از بعضی نظرها الان فکر میکنم وضع آسان‌تره، به خاطر اینه که یک درصد آگاهی به وجود اومده در سطح جامعه و به خصوص طبقه متوسط تحصیل کرده. وضع بهتر شده الان؟ پس فکر میکنید که انقلاب؟ نه، وضع بهتر نشده، سطح آگاهی زنان بالا. حالا این انقلابی که شد، چه زنها چه چیزایی به دست آوردن، چه چیزایی از دست دادن؟ حالا خارج از بحث حجاب و اینا، همین که عرض کردم، این آگاهی رو به دست آوردن و در واقع یه چیز دیگه هم که اتفاق افتاد این نیست که زنانی که جز طبقات محافظه کارتر بودند و خانواده های مذهبی تر بودند، اینا رو چون جامعه در واقع جداسازی زن و مرد رو تجویز میکرد، آسان‌تر بود براشون که بیان بیرون و فعالیت کنن. ولی خب اون چی که از دست دادن اصلا یه عجیبه، میدونین، برای اینکه ایران در اون سال، در سال قبل از انقلاب، در واقع مرکز فعالیت‌های زنان در سطح جهانی بود. خب خانم افخمی، شما وقت دنیا آمدید زنان تازه داشتن به عرصه اجتماعی وارد می‌شدن. به عنوان یک دختر زمانی که داشتید بزرگ می‌شدید، نوجوان بودید و جوان‌تر بودید، الگوی شما چه کسی بود اون موقع یا چه کسانی بودن؟ الگوی من اون زمان مادر بزرگم بود. برای اینکه مادر بزرگم یه زنی بود، یه مادر تنها که زندگی خودش رو اداره میکرد. اولین کسی بود که به اصطلاح خیاط خونه درست کرده بود و خرج زندگی خودش رو در می آورد و دخترش رو بزرگ کرد خودش و یک زن قوی و واقعا مستقل و خودش تنها رفت و به بهایی شد و خود اون موضوع خیلی مشکل بود در یه کرمان، شهر کوچیکی که اون وقت بعدم. یعنی پدر مادرش مسلمان بودن، ایشون تصمیم گرفت بهایی بشه؟ تمام خانواده‌اش مسلمان بودن، نفیسی بودن دیگه. حرکت انقلابی کرده. حرکت خیلی انقلابی و به نظر من فوق‌العاده آدم قوی بود. البته مادرم هم بعد همین کار کرد، یعنی پدرم رو ول کرد و آمد امریکا، در کنری کار میکرد که خودشو اداره کنه و بعد ماها رو یکی یکی آورد. اینجوری شد که دخترش شد وزیر داستان. خب مهناز افخمی، وزیر مشاور در امور زنان در سال 1955 در ایران، الان در آمریکا چیکار میکنه؟ من الان اون سازمان بین‌المللی زنان رو اداره میکنم و بنیاد مطالعات ایران رو. و بعد دارم خاطراتمو مینویسم که بعضی از چیزها رو که شما در آوردین الان گفتین دیگه تازگی نخواهد داشت. حالا کتابتون اومد بیرون دوباره صحبت میکنیم. ما همش پخش نمی‌کنیم، یک گوشه‌ای از خاطرات شما رو پخش می‌کنیم. خیلی تشکر می‌کنم که تشریف آوردید برنامه. متشکرم. برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. خیلی ممنون از اینکه تماشاگر این برنامه بودید. این آدرس توییتر ماست، این هم آدرس فیسبوکه. من کامبیز حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران. آقا، خانم، برادر، دوست، آشنا، هوای بغل دستی آقا داشته باش. کانون خانواده رو نگه دار.